سلام دوستای نازنین، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. خوش آمدین به ویدیوی جدید ما. در این ویدیو میخوایم یک طرح بسیار مقبول گراف به شما عزیزا بدوزم. طرح مکمل میدوزم تا آخر مرا همراهی کنین، ببینین که این طرح چه مقبول میایه. البته طرح گراف است که شاخه شاخه دوخته میشه، بسیار مقبول است. خب چیزی که مهم است اینجا امی گرفتن تار و فاصله ماندن بین هر دوخت است و تعداد دوختها است. ما ویدیو را بسیار واضح گرفتیم. دو تار بالای سوزن و دو تارم فاصله بین هر دوخت است که و تعداد دوختها فرق میکنه. 2 تا، 1 تا، 4، 3. خب ویدیو را ببینین تا آخر و منتظر نتیجه ای دوخته مقبول باشین دوستای عزیز. و ناگفته نمانه عزیزایی که میگفتن این تیکه ها را شما از کجا میخرین. دوستای نازنین، این تیکه ها را که من میخرم جای مشخصی نداره، یعنی من از فروشگاه لوازم خیاطی میخرم، یعنی تیکه گرافی که من میگیرم از اونجا میگیرم و تیکه های دیگر از جاهای مختلف میگیرم، از تیکه فروشی ها، حتی از لباس جایی که تیکه لباس فروخته میشه من از اونجا هم تیکه میخرم. به مو خاطر اینا جای مشخصی نداره، من از هر جای زیاد جستجو میکنم تا این تیکه ها را پیدا کنم و بخرم. تا آخر مرا همراهی کنین دوستای نازنین. و عزیزایی که برای بار اول است از این چینل دیدن میکنه، دوستای عزیز اگر از موضوعات چینل خوشتان آمد لطفا سابسکرایب کنید، ویدیو را هم لایک کنید.
خب این هم نتیجه دوخت. تشکر از عزیزایی که مرا تا آخر ویدیو همراهی کردن. فقط 4 گل باقی مانده و این چیزی را که من میدوزم، همین نقش مقبول گراف سرش دوختیم، یک رانر است. رانر همو سرمیزی های خورده میگن که بر وسط میز جور میشن یا دوخته میشن. تشکر دوستای نازنین، منتظر ویدیوهای بعدی ما نیز باشین. این ویدیو را هم حتما لایک کنین. تا ویدیوی دیگر، خداحافظ.